Oh, ey, va. پین میدونه من رو پشت دیوار زد استارت شدم شد رو من واریو که بره سپورت نه نمیدونم سپورت اسپورت بشه واسه واسه جوره کنید ای بابا نه بسش اومده من سه دفعه پویت بچه پویت ویدیول خودم نمیدونم چی کنم خود بابا تلفن گرفتم محمد علی هم که داره بابا دیگه چی کنم بگیرید کنید یکی کارفاک چرا نزدیم تمام چرا نزدیم ناموسن دو نفر بودیم چرا نزدیم بگرده بزشیم سیز بخوری سمت کدوم فرجی بودم